سلام رفقا، امیدوارم هر جا که هستید حالتون عالی باشه و دلتون شاد باشه. امروز دوشنبه در بازار تهران هستیم و یه ویدیو خیلی عالی دارم براتون و 2 تا خبر خیلی خوب و مهم. اولین خبری که میخوام بهتون بگم، اگر اطلاع داشته باشید این هفته از اول هفته قیمت دلار در ایران رو به کاهش و پایین اومدن بود که امروز تقریبا قیمت دلار روی 40,000 تومان هست و این خبر خیلی خوب مردم ایران خوشحال کرده و چند نفرم خبر دادن و این امید رو دادن که احتمالاً قیمت دلار به پایین‌تر از این عدد هم برسه که باعث واقعا خوشحالی مردمه و امیدوارم که هرچی اتفاقی هم بیفته، مخصوصا توی این ایام که نزدیک به عید نوروز هستش. مردم نیاز به خرید و تهیه مایحتاجشون هستن، اما با افزایش قیمت ها و تورم خیلی شدیدی که این چند وقته مثلا هفته پیش اتفاق افتاد، قیمت ها انقدر بالا رفته که خیلی از اجناس تهیهش برای مردم واقعا سخت شده. امیدواریم که زودتر این اتفاق بیفته و خرید مردم راحت‌تر و با سهولت‌تر اتفاق بیفته. و خبر بعدی هم که شنیدم در مورد فضای مجازی و اینستاگرام بود که گفتن احتمالاً تا آخر این هفته اینستاگرام رفع فیلتر میشه و دوباره مردم ایران میتونن بدون استفاده از VPN فیلتر شکن و تمام این ابزارها از نرم افزار اینستاگرام استفاده کنن. همونجوری که میدونید خیلی از این فروشگاه هم که الان میبینید فروششون اینترنتی هستش و هر کدومشون توی اینستاگرام یک صفحه‌ای دارن و اجناسشون رو به فروش میذارن که طی این 6 ماه که اینستاگرام فیلتر شده واقعا استفاده از این نرم افزار سخت شده و خیلی از مردم هم برای تهیه اقلام اینترنتی از طریق اینستاگرام به مشکل خوردن و نمیتونن وصل بشن و کالاهاشون رو تهیه بکنن. امیدواریم که این اتفاق هم هر چه زودتر برای ما بیفته. و همونطور که میبینید بازار تهران واقعا شلوغه این چند وقت و از اول هفته تقریبا حدود 10% تا 15% یه سری اقلام و کالاها ارزون شده به خاطر کاهش قیمت دلار و بازار دیگه واقعا قلقله است این چند روز. بیرون از بازار که اصلا جای رفت آمد نیست. من سعی میکنم که یه ویدیو هم حتما از بیرون بازار بگیرم. این چند روز به شدت شلوغ شده و هرچی میرسیم به عید نوروز و نزدیکتر میشیم بهش این جمعیت روز به روز بیشتر میشه. امیدوارم که برای همه برکت باشه، برای همه بازار باشه، مردم بتونن راحت خریدشون انجام بدن و همینطور فروشگاه‌ها بتونن با قیمت مناسب کالاهاشون هم عرضه کنن و سالی که روبرو داریم انشالله سالی واقعا بهتر از امسال باشه و مردم ایران از اون سختی و مشقتی که در زندگیشون وارد شده کم بشه.